در یکی از روزهای آخر زمستان که برف نازکی دشت و صحرا را پوشانده بود، شکارچی شجاع تفنگ و دامش را برداشت که برای شکار به جنگل برود. وقتی که از کوچه های ده می گذشت، بچه ها او را به هم نشان می دادند و می گفتند شکارچی شجاع حتما امروز هم دست خالی از جنگل بر نمی گردد. وقتی که شکارچی به جنگل رسید، دامش را طوری پای درختی پهن کرد که محال بود حیوانی آن را ببیند. بعد تفنگش را برداشت و به راه افتاد. شکارچی تمام روز در جنگل گشت، ولی حیوانی پیدا نکرد که شکار کند. خسته و ناامید برگشت و به سراغ دام آمد. کبوتر سفید رنگی در دام بال و پر می‌زد. شکارچی کبوتر را گرفت و از دام بیرون آورد. کبوتر حتی از برف‌های روی زمین هم سفیدتر و درخشانتر بود. چشم شکارچی به چشم کبوتر افتاد. نگاه کبوتر روشنی و پاکی بیمانندی داشت. مثل این بود که با نگاهش می گفت مرا آزاد کن. شکارچی با خودش فکر کرد من که امروز چیزی شکار نکردم. این کبوتر کوچک هم که ارزش بردن ندارد. نگاهی به کبوتر کرد و آن را آزاد کرد. کبوتر در آسمان صورتی رنگ غروب پرواز کرد و رفت. شکارچی شجاع به دهکده بازگشت. این نخستین بار بود که دست خالی از جنگل برمیگشت. صبح روز بعد باز هم شکارچی به دنبال شکار به جنگل رفت. از اولین پیچ جنگل که گذشت، چشمش به یک آهو افتاد. تا خواست دست به تفنگ ببرد، آهو به زبان آمد و گفت شکارچی شجاع با من بیا، و دوان دوان دور شد. شکارچی دنبال آهو به راه افتاد. رفتند تا در دل جنگل به درخت خیلی بزرگی رسیدند. زیر آن درخت همه حیوانهای جنگل دور هم جمع شده بودند. در میان پرندگانی که بر شاخه درخت نشسته بودند، کبوتر سفیدی دیده میشد. شکارچی با یک نگاه کبوتر را شناخت. همان کبوتری بود که دیروز در دام افتاده بود. تا حیوانهای جنگل شکارچی و آهو را دیدند، ساکت شدند و به شکارچی سلام کردند. از او خواستند که نترسد و پیش آنها بنشیند. شیر با آن یال و کوپالش رو به شکارچی کرد و گفت شکارچی شجاع، خوش آمدی. تو دیروز قشنگترین پرنده جنگل را آزاد کردی و دست خالی به خانه رفتی. حالا ما می‌خواهیم به پاداش کار خوبی که کرده ای به تو هدیه ای بدهیم. من می‌توانم شجاعتم را به تو بدهم. حیوان‌های جنگل همه با هم گفتند شجاعت تو به چه دردش می‌خورد؟ مگر نشنیده ای که اسمش شکارچی شجاع است؟ او حتی از تو هم شجاعتر است. روباه گفت من هوشم را به او می‌دهم. باز همه حیوان‌های جنگل گفتند هوش تو به چه دردش می‌خورد؟ معلوم است تو هنوز در دام او اسیر نشده ای. او حتی از تو هم باهوشتر است. طاووس گفت شکارچی شجاع، زیبایی مرا بگیر. همه حیوانات گفتند زیبایی تو به چه درد این مرد شجاع و باهوش می‌خورد؟ مدتی همه ساکت ماندند و نمی‌دانستند چه بگویند. آن وقت عقاب گفت شکارچی باید چشمی تیزبین داشته باشد تا همه جای جنگل را خوب ببیند. من تیزبینی چشمهایم را به او می‌دهم. هنوز حرف عقاب تمام نشده بود که سگی وحشی گفت من هم به او می‌آموزم که چگونه از بوی هر حیوانی جای آن را پیدا کند. در همین وقت گربه وحشی به صدا درآمد و گفت من هم شنوایی گوش خود را به او می‌دهم تا آهسته ترین صداها را هم بشنود. شیر گفت درست می‌گویید. برای یک شکارچی همه این چیزها لازم است. شکارچی از هدیه‌هایی که به او داده بودند تشکر کرد و به دهکده بازگشت. روز بعد باز هم شکارچی به دنبال شکار رفت. از اولین پیچ جنگل که گذشت، جنگل به نظر او طور دیگری آمد. صداهایی شنید که تا آن وقت هرگز نشنیده بود. چیزهایی دید که تا آن وقت هرگز ندیده بود.
بوهایی حس کرد که تا آن وقت هرگز به دماغش نخورده بود. در دل جنگل گنجشکی به بچه‌هایش پرواز کردن یاد می‌داد. آن طرفتر بچه شیری با یالهای مادرش بازی می‌کرد. از تپه‌ای ببر جوانی آهسته آهسته با زیبایی باور نکردنی بالا می‌رفت. شکارچی حالا حتی پنهانی ترین نقطه جنگل را میدید که حیوان‌ها چقدر زیبا هستند. یادش آمد که چطور همیشه او به وسیله دام آنها را اسیر می‌کرد و زندگی خوش آنها را به هم می‌زد. صدای جنگل را می‌شنید که پر از هیاهوی شادی بخش پرندگان و حیوان‌های جنگل بود. یادش آمد که چطور صدای تیر تفنگ او این صداها را خاموش می‌کرد. مدتی ساکت ایستاد. همه چیز را نگاه کرد. به هر صدایی گوش داد. بعد از راهی که آمده بود برگشت. دامش را پاره کرد، تفنگش را شکست و در دل جنگل کلبه‌ای ساخت و همانجا خانه کرد. از آن روز به بعد دیگر او شکارچی شجاع جنگل نبود، بلکه نگهبان شجاع جنگل بود.